من هیچ وقتی برای خودم نذاشتم تو زندگی. به خودت بدهکاری؟ خیلی. یعنی هیچ وقت من کاری برای خودم نکردم. چرا؟ نمیدونم. چرا من داره اشکم میاد؟ نمیدونم. حس تو خیلی تو مشتت گرفتی به خاطر اینه. دم دستت رو. فقط میدونم به هیچ وقت به خودم اهمیت ندادم توی هیچ جای زندگی. همیشه به فکر دیگران بودم ولی به فکر خودم نبودم. در مورد همه چی همینم، در مورد کارم، در مورد آدمایی که دورمن، در مورد خانوادم، در مورد خیلی چیزا که هیچ وقت به فکر خودم نبودم. همیشه نفع دیگران برام مهم بوده. واقعا آدمایی که منو میشناسن اینو میدونن.